با نام خداوند بخشنده و مهربان. در ویدیو امروز میخوایم در مورد خود DNS صحبت کنیم که DNS چی است و چی ویژگی‌های را DNS داره. پس میریم به قسمت لکچر. خب وظیفه اصلی DNS خودش مخفف دومین نیم سیستم است و یکی از وظایف اصلی ازی است که یک نتورک پروتکل است که کارش چی است؟ resolving host name و یا FQDN یا IP address و وایبرس. هدفش چی است که هاست نیم با IP چنج میکنه و IP رو به هاست نیم، یعنی نام با IP معرفی میکنه، نام با IP معرفی میکنه و IP رو به نام معرفی میکنه. دو موضوع دیگری که ما داریم یکی FQDN است یا Fully Qualified Domain Name. Fully Qualified Domain Name و یکی ما URL یا Uniform Resource Locator داریم. فرق بین Fully Qualified Domain Name چی است؟ مثلا ما میریم براوزر رو باز میکنیم، فرض مثال نوشته میکنیم دیگه adher.com باشیم، یا مثلا نمی خود صفحه گوگل رو نوشته میکنیم، میگیم که www.google.com. این یک Fully Qualified Domain Name است. یا مثلا میشه می نوشته کنیم شبکه www.adher.com. ولی زمانی که مثلا شما اینترنت نداریم، فرض مثال یک صفحه را باز میکنین به شکل سریال کی را باز میکنین، قسمت بالا که میبینید شما که مثلا IP به شکل خود google.com/www.workstation ابدا ای به نام URL میگن، یعنی آدرس مکملی که داخل وارد شما میشین و دیگه لینک ها را باز میکنین، ای به نام چی میگن؟ URL میگن. URL مخفف چی بود؟ Uniform Resource Locator، یعنی گفته Complete Web File Location است. خب خود نیم resolution چی است که resolving name to IP of vipers، یعنی resolving name to IP and IP to name می باشه. نیم resolution ما به اساس چند بخش صورت میگیره. یکی به اساس بخش خود DNS است، یکی وین سرور است، یکی هم LM هاست یا لند منیجر هاست است که ای به خاطر برادکاستینگ استفاده میشه. در ابتدا LM هاست بود که به خاطر برادکاست استفاده میشد، بعد از او باز وین سرور آمد. و این مشکل وینز چی بود که IP را به نام چنج میکرد یا معرفی میکرد، اما دوباره این کار انجام داد نمیتونست یا دوباره نمیتونست که نام یا نیم با IP چی کنه؟ ریزالف یا معرفی کنه. خود DNS پورت TCP نمبرش پورت نمبرش TCP و UDPش 53 است و از زمانی که ای کیوری میکنه یا سوال میکنه یا مثلا درخواست میده بین کلاینت و سرور کیوری که میکنه و به مو شکل هم IP تو نیم و وایس. خب مثلا در اینجا چند گپ است. اگر کلاینت یک کیوری میکنه، یک سوال میکنه یا چیز مثلا یک درخواست میداشته باشه، گفته query on a site by using hostname plus domain name asking from DNS port، یعنی زمانی که hostname plus domain name ای یک جا میشه و کلاینت کیوری میکنه، ای از پورت DNS از پورت نمبر 53 پرسان میکنه. اما گفته زمانی که کیوری تنها توسط هostname است، هostname سوال میشه، مثلا adher بازی چی میکنه که این جوابش یا با LM هاست میده با وین سرور میده که LM هاست همون پورت 139 است. خب DNS کشه کس ما با دو رقم داریم که انشالله کم کم صحبت میکنم در مورد از مثلا فرض مثلا ما نوشته کنیم ping.srv یا مثلا نوشته کنیم که ping.adher ای اسکینگ ای از پورت 139 پرسان میکنه آدرس دید. اما زمانی که ما مثلا بگوییم که www.adher.com خب و اگر زمان مثلا ما پرسان میکنیم www.adher.com پس ای از کدام پورت 53 پرسان میکنه. درست است؟ و با این دلیل ما باید چی کنیم؟ ما باید که کانفیگر کنیم خود چی را؟ DNS. البته DNS ما هم به دو نوع است، یکی لوکال DNS است، دوم گلوبال DNS است.
میریم اول معلومات دیگر رو برش میدیم، بعد از باز تشریح میکنیم. درست است؟ خب صحبت میکنیم در مورد DNS queries. DNS queries موقع بر دو نوع است، یکی ریکرسیو است، دوم ایتراتیو است. هدف از ریکرسیو چی است که میگه query direct between DNS client and DNS server. اگر من این سناریو در یک پن بر شما نشان بدم بسیار خوبتر است. MS Paint. خب فرض مثال ای کلاینت ماست، ای هم چی است؟ کلاینت است. در نوع ریکرسیو ما چی گفته؟ گفته که query direct between DNS client and DNS server. یعنی هدفش چی است؟ زمانی که شما مثلا اینی کلاینت است، ای یک query میکنه، پرسان میکنه، مستقیم میره به چی؟ پیش سرور DNS. یعنی فرض مثال اگر کلاینت ایجن میخواه که مثلا google.com باز کنه، پس وقتی که از کلاینت رفت مستقیم میره به خود DNS سرور. این نوع DNS که کلاینت مستقیم درخواست میکنه از DNS سرور IP گوگل، ایره به نام چی میگن؟ ریکرسیو میگن. و دوم چی گفته؟ ایتراتیو. گفته query indirect between DNS client and DNS server. باز اینجا یک نوت دیگه نوشته کردیم، گفتیم که DNS server asking for another DNS server. چی معنا میده؟ یعنی زمانی که مثلا ما کلاینت پرسان کرد از DNS سرور مثلا کمپانی خودمون فرض مثال و ای پیش از آی پی گوگل نبود، ای چی میکنه؟ از ISP که از او اینترنت گرفته، از ISP از او ISP از DNS پرسان میکنه که آیا IP گوگل پیش تو است یا خیر. پس ای چی میکنه؟ ای از ای DNS پرسان میکنه. پس ای حالت به نام چی میگن؟ ای حالت به نام چی میگفتن؟ ای حالت به نام ریکرسیو میگفتن. و ای حالت به نام چی میگن؟ ای به نام ایتراتیو میگن، یعنی ارتباطی، از یک DNS به دیگر DNS پرسان میکنه. خب حالا در اینجا گپ است که اگر زمانی که در این قسمت باز 4 موضوع دیگه می اتراتیو چی مونه؟ DNS server direct giving answer to client. زمانی که امی کلاینت از DNS سرور مین است خود پرسان میکنه و اید برش دوباره جواب میده، ایره میگن اتراتیو. زمانی که اگر جواب مثبت بود ایره میگن پوزیتیو، اگر جواب منفی بود چی میگن؟ نگاتیو. اگر جواب پوزیتیو گفته to receive positive answer to client from any DNS، ای پوزیتیو است. اما گفته to receive خب to receive negative answer client from local DNS، ایره میگن نگاتیو. و زمانی که ای DNS به ای DNS جواب میده، یعنی DNS به DNS جواب میده، ای حالت به نام چی میگن؟ به نام رفرال میگن. درست است؟ خب خود دومین نیم اسپیس که است امو نام اصل دومین ماست که مثلا فرض مثال میره پاک کنم مثلا اشتا میکنم خب خود دومین نیم اسپیس ما امو @her.com است و روت که بنا روت دومین هم میگن و تاپ لیول دومین ما امو چی است؟ مثلا com.af است. سیکند لیول دومین ما که از خود @her.com است و اف کی دومین ما که از مکملش که سپورت است امو www.her.com است. حالا میریم بالای می بخشای زون صحبت میکنیم. زون اولی است که DNS زون ما چی است؟ دومین نیم اسپیس کامبینیشن اف ریکوردز. یکی فوروارد لوکاپ زون داریم که می معرفی میکنه نام با IP
و یکی هم ریورس لوکاپ زون داریم که این معرفی میکنه نیم به آی پی رو به نیم. درست است دیگه. در مورد دیگه ان شاء الله بعدا صحبت میکنیم، میریم و این پروسه را چی میکنیم کار میکنیم. خب سرور ما داخل سرور میشیم، پسورد یک بار آی پی رو چک میکنیم، آی پی کدام مشکل ندارم. کمی لود داره. آی پی ورژن 4. خب آی پی ادرس 192.168.0.10 و این هم DNS سرورش 11 است. درست است. و البته از خود لوکال ما حالا میریم و از قسمت حال در داشبورد میبینیم که DNS مون استال است. نه خیر فعلا استال DNS ما نداریم. قسمت تولز میریم میبینیم که اکتیو دایرکتری مون استال شده. بله. خب در قسمت لوکال داشبورد add rules and features برای میگیم next. یوزر ما دومین نیم ما srv.her.com است. اگر ما بریم مثلا در cmd و مثلا نوشته کنیم که cmd باشه ns lookup مثلا @her.com ns lookup @her.com ولی @her.com. خب اینجا به ما گفته که چی است تایم اوت داد. یه بار دیگه پرسان میکنیم ns lookup فول qualified domain name نوشته میکنیم، میگیم که srv.her.com باشه این اشتباه شد .com. بله میبینیم که با آی پی چنج میکنه، بازم مشکل داره است. درست است. بخاطر از این کار ما باید چی کنیم DNS اینستالیشن کنیم. پس میریم بالای next. خب در این قسمت اکتیو دایرکتری ما هم اینستال است و خوشبختانه که DNS سرور ما هم چی است اینستال است. پس از این بریم کلوز میشیم، میریم در قسمت کجا DNS. شما از اون طریق DNS اینستالیشن میکنین. در قسمت تولز میریم و DNS سرور. خب اینجا سرور ما سروی را باز میکنیم. یکی فارورد لوکاپ زون داریم که وظیفه چی است نام با آی پی چنج میکنه @her.com. یکی هم ریورس لوکاپ زون داریم که ریورس ما فعلا کانفیگر نیست. سر قسمت ریورس لوکاپ زون رایت کلیک میکنین، میگن نیو زون، باز هم next و اینجا گفته که to all DNS server running on domain control and this domain یا هم میگن to all. خب می صحیح است یا میگیم to all DNS server running on domain controllers in this forest. دمی فورست هر رقم هر چی قراره که DNS های است تو بمورن کن. پس همیره میگیریم IP version 4 وان نتورک آیدی ما رو نوشته میکنیم چند بود 192.168.0 next و اینجا میگیم که allow both secure and non-secure. این هم collect و finish. به خاطر از اینکه ما مطمئن شیم که درست کار کرده میریم قسمت فورورد لوکاپ زون، قسمت اتر باز میکنیم و اینجا رایت کلیک میکنیم بالای srv رایت کلیک properties
خب برای سروی هاست A رایت کلیک میکنیم، قسمت پراپرتیز میریم، و اینجا نوشته میکنیم، تیک مارک میکنیم که update associated pointer یا PTR. این update PTR کلیک میکنیم و میگیم اوکی. حالا در قسمت ریورس لوکاپ زون یک رفرش میکنیم. خب کار ما ختم شد. حالا میریم در قسمت CMD، میگیم که پینکو 192.168. اول میگیم که میخوایم آی پی رو بفهمیم که آی پی چند است. آی پی کانفیگ آی پی از 192.168.cs. میگیم پینگ 192.168.0.10 و این ریپلای داره. نوشته میکنیم NS Lookup، کلیک میکنیم ببینیم که NS Lookup ما جواب میده. سرور unknown گفته exit NS Lookup srv.ather.com. سرور هنوز unknown میگه. DNS ما NS Lookup 192.168.0.10. خب میفهمیم مشکل در کجاست. یک بار بریم قسمت ncpa.cpl. رنج آی پی باید اینجا درست است. دومین ماتر.com است و قسمت پراپرتیز و اینجا ای آی پی رو نوشته میکنیم DNS زیره مثلا 10 که آی پی خودش سیم باشه. حالا اگر بریم نوشته کنیم، بله فعلا درست. NS Lookup 192.168.0.10 نوشته میکنه سرور ما srv.ather.com است و آدرس هم ای است. همچنین نامش fully qualified domain نمیشه است. اگر ما مثلا این را NS Lookup کنیم با خود srv.ather.com پس باز هم به ما نیم با آی پی و آی پی به نیم چی میکنه چنج میکنه. با اساس از این ما میتونیم پینگ کنیم. مثلا نوشته میکنیم میتونیم بگیم پینگ 192.168.0.10 پینگ داره و مثلا نوشته هم کرده میتونیم که اگر نوشته کنیم ping srv.ather.com باز هم باید ریپلای داشته باشه. ببینیم تایم اوت داد srv. خب اگر تنها دومین نیم بگیریم ather.com بله ارتباط داره. این بود از اینستالیشن پرایمری DNS ما.